سلام دوستان، ما اومدیم که نحوه آهاردهی و رنگ‌آمیزی گل ها رو با هم کار کنیم. در این مرحله برای آهاردهی ما نیاز داریم به چسب بیندر. این چسب رو میتونیم توی شهر کتاب ها یا لوازم تحریر و یا لوازم نقاشی میفروشن میتونین پیدا کنید. چسب من خیلی غلیظه، بعضی بیندرها رقیق هستن، یعنی در واقع آبکی هستن، ولی چسب من خیلی غلیظه و برای رقیق کردنش از آب استفاده میکنم. در ضمن شما هر قلمویی که برای بیندر استفاده میکنین، چون قلمو رو ممکنه خراب کنه احتمال زیاد، اونو دیگه احتمالا نمیتونین برای اون کار رنگ‌آمیزی استفاده کنین. تقریبا برای چسب من 5 یا 6 برابر بیندر ما آب نیاز داریم برای رقیق کردنش. ولی میگم برای بستگی داره که بیندر شما چقدر غلیظ باشه و این آب ممکنه کمتر بشه، احتمال زیاد کمتر میشه. بیندر منو که دیگه ملاحظه کردین چقدر غلیظ بود. خب این از بیندر. قشنگ اینو بایستی یک دست کنیم. نگاه کنید الان بازم یه مقدار غلیظ هست، خیلی نباید غلیظ باشه. که غلیظ باشه کاراتون رو حالت شیشه‌ای بهش میده و خراب میکنه، پس باید یه مقدار بازم بهش آب اضافه بشه. مخصوصا توی گل رز بیندر غلیظ چون رنگ قرمز هست یه مقدار حالت خراب کردن رنگم به کارمون میده، شیشه‌ای و تیره میشه. خب برای اینو اینجوری تمام قسمتاش الان بیندر خورد و خیس شد. میذاریم کمی بیندر به خوردش بره و به همه کارامون که تا الان انجام دادیم بیندر میزنیم. خب دوستان ادامه کار آهاردهی انجام میدیم. برای این کار ما به سنبه نیاز داریم و همچنین پنس. در مرحله اول گلبرگ‌ها رو قشنگ پهن میکنیم و لبه هاشو پرس میکنیم
حالت کشیدگی بهش میدیم تا بافتا سر جا خودشون قشنگ قرار بگیرن. اگه بافت منسجم و خوبی انجام داده باشین تو این مرحله نترسین از کشیدنش، چون هیچ اتفاقی نمیفته. خب نگاه کنید چقدر صاف شد. الان نوبت سنبه است. این شکوفه ریز یکم حالت گود داشته باشه قشنگ تره. اینجوری تخت خیلی مصنوعیه. اول با سنبه درشت و بعدش با سنبه ریزتر. این هم حالت گودی که بهش داده شد. میذاریم تا خشک بشه. دوباره یکی دیگه رو ببینید. الان هیچ حالتی نداره، یه حالت مرده داره تقریبا شکوفتون، یه حالت کاغذی و خشک بدون هیچ حالت گلی. حتی شما میتونید از این فوم ها هم برای کارتون استفاده کنید. اگه دستتون حساسه و درد میگیره میتونید از این فوم ها استفاده کنید. اینم شکوفه‌ای که نگاه کنید از بغل، حالا چون فیلم برداری مشخص نیست از روبرو، ولی از بغل معلومه که چقدر حالت گرفته. اینم حالت این.